پوسایدن اوشن، اقیانوس پوسایدن. پوسایدن استرالیاس، گیاه دریایی پوسایدنی استرالیایی. پوسایدن تمپل، معبد پوسایدن. پوسایدن استروید، سیارک پوسایدن. پوسایدن آرکیتایپ، کهن الگوی پوسایدن. پوسایدن به معنای سرور، همسر زمین، خدای دریاها. به چیستکست خوش آمدید. درود بر شما عزیزان. دریا همیشه دنیای ناشناخته و مرموزی بوده است و در فرهنگ‌ها به عنوان جایی برای اکتشاف و ماجراجویی شناخته می شود. در این میان مرد جوان جستجوگری پا به عرصه دنیا گذاشت و به سمت دنیای ناشناخته ها حرکت کرد و راه‌های جدیدی را گشود. او با خشم دریا به مبارزه پرداخت. فردیناند ماژلان در بهار 1480 در پرتغال در خانواده ثروتمند و اشرافی چشم جهان گشود، اما در سن 10 سالگی والدین خود را از دست داد و به نزد برادرش در لیسبون رفت و مشغول به کار به عنوان پیشخدمت در دربار شاه جان دوم شد. او در زمینه‌های ستاره شناسی و جغرافیایی به تحصیلات پرداخت و در سال 1496 به مقام سلحشوری رسید. او در سفرهای مختلفی به هند و آفریقا شرکت کرد، اما با مقامات پرتغال دچار اختلاف شد و شاه به او بی‌اعتماد گشت و این باعث مهاجرت ماژلان به اسپانیا و پذیرش تابعیت آن کشور شد. در سال 1519 ماژلان فرماندهی یک ناوگان 5 کشتی را به عهده گرفت که از اسپانیا به سمت غرب حرکت کرد تا از طریق اقیانوس آرام به آسیا برسند. پس از سفرهای طولانی ناوگان به تنگه‌ای در جنوب قاره آمریکا رسید که بعدها به نام تنگه ماژلان شناخته شد. آنها سرانجام وارد اقیانوس آرام شدند و به سوی جزایر فیلیپین حرکت کردند. در فیلیپین ماژلان در جزیره ماکاتان با مقاومت یکی از رهبران بومی به نام لاپو لاپو مواجه شد. در نتیجه ماژلان برای مقابله با او وارد جنگ شد و مبارزه شجاعانه‌ای را انجام داد و برای نجات نیروهای خود کشته شد. مرگ ماژلان پایان سفر او بود، اما ناوگان او با کشتی ویکتوریا در سال 1522 میلادی اولین سفر دور دنیا را تکمیل کرد و به اسپانیا بازگشت. ماژلان در طول سفر خود با امواج سرکش و طوفان‌های سهمگین روبرو شد که تعدادی از کشتی‌های او را به قعر دریا فرستاد. این رویارویی با خشم دریا عزم آنها را برای ادامه سفر از بین نبرد. اما به راستی خدای دریاها کیست که دریانوردان از او می‌هراسیدند و دریاها را برای آنها ترسناک می‌نمود؟ افسانه پوسایدن. پوسایدن فرزند کرونوس و رئا بود که مانند دیگر فرزندان کرونوس توسط پدر پس از تولد بلعیده شد. اما کوچکترین فرزند کرونوس، زئوس، خواهران و برادران خود را از دل کرونوس نجات داد. بدین ترتیب زئوس و برادرانش وارد جنگ 10 ساله با تایتان ها شدند و پس از پیروزی بر کرونوس جهان را بین خود و برادرانش هادس و پوسایدن تقسیم کرد. فرمان روایی دریاها و آبها به پوسایدن رسید. او در قصری در اعماق اقیانوس زندگی می کرد و با عرابه‌ای که توسط اسب‌های دریایی هیپوکامپ‌ها کشیده می شد بر روی امواج حرکت می کرد. پوسایدن همچنین با زمین لرزه ها مرتبط بود. به او لقب آناسیخرون، لرزاننده زمین، داده شده بود، زیرا با نیزه 3 شاخ خود می توانست زمین را بلرزاند. پوسایدن در ابتدا عاشق تتیس بود، اما با او ازدواج نکرد، چون به او گفته شده بود که فرزندی که از تتیس و پوسایدن به دنیا بیاید از پوسایدن بزرگتر خواهد شد. تا اینکه پوسایدن آمفیتریته را دید
و به دو اظهار عشق کرد. آمیفیتریته ترسید و به سوی اطلس فرار کرد، اما موجود دریایی دلفین مانند او را پیدا کرد و او را به ازدواج با پوسایدن ترغیب نمود. پوسایدن نیز به عنوان پاداش عمل دلفین او را به آسمان‌ها برد و به صورت فلکی تبدیل کرد. آمفیتریته یکی از حوری‌های دریایی و بانوی آرام و سربزیر بود، به گونه‌ای که هیچگاه رابطه پوسایدن با زنان دیگر را به روی او نمی آورد. تنها یک بار و زمانی که زیبایی معشوقه جدید پوسایدن را زبان زد دید، به او حسادت ورزید و حسادتش سبب شد که سیلا، معشوقه پوسایدن، الهه چشمه‌ها، تبدیل به پیرزنی زشت شود. پوسایدن و آمفیتریته 3 فرزند داشتند که هر 3 آنها را تریتون، نیمی انسان و نیمی ماهی نامیدند. با این حال پوسایدن معشوقه‌های بسیاری داشت و متاسفانه رفتارهای غیر اخلاقی او و تعرض به جسم و جان زنان نیز در رفتار خشن او آشکار بود. از جمله پوسایدن جهت انتقام از آتنا بر اساس رقابتی که برای نامگذاری شهر آتن داشتند شکست خورده بود. او مدوسا راهب معبد آتنا را مورد تعرض قرار داد و پگاسوس اسب بالدار و کراسئور حاصل این تعرض بودند. آیترا از تعرض پوسایدن تسئوس قهرمان مشهور آتن را به دنیا آورد و کاینئوس پس از تعرض و آزار از پوسایدن به درخواست خودش تبدیل به مرد شد. پوسایدن با خواهر خود دیمیتر نیز رابطه عاشقانه داشت و هنگامی که خود را به شکل اسب نر درآورده بود به او نزدیک شد. وی از گایا صاحب فرزندی به نام آنتیوس شد، قولی که هراکلس با او جنگید و در بین فرزندان پوسایدن پولیمفیموس از نژاد سیلیکوپ ها بود. پوسایدن فرزندان بسیاری داشت. پوسایدن در جنگ تروا نقش مهمی داشت. او در طول جنگ تروا از یونانیان حمایت کرد. او همچنین هیولای دریایی را به شهر تروا فرستاد تا شهر را ویران کند. یک داستان عاشقانه به پوسایدن و نرتیس اشاره دارد. نرتیس پسر جوان و زیبای نرئوس و دوریس بود. او عرابه‌رانی ماهر بود و زیباییش مورد توجه بسیاری از خدایان از جمله آفرودیت بود. آفرودیت که مصمم بود نرتیس را به آتنا پیوند دهد، نقشه‌های متعددی می‌کشد، اما همه آنها با شکست مواجه می‌شود. سرانجام آفرودیت از نرتیس خشمگین شده و او را به شکل یک میگو نفرین می‌کند. نرتیس به کاخ پوسایدن پناه می‌برد، جایی که پوسایدن و خواهرش آمفیتریته به او کمک می‌کنند. پوسایدن نفرین را موقتاً شکسته و نرتیس به شکل اصلی خود باز می‌گردد. نرتیس به عنوان عرابه‌ران پوسایدن پذیرفته می‌شود و رابطه عمیقی بین این دو شکل می‌گیرد. آنها احساس دوستی خود را به یکدیگر ابراز می‌کنند. از این احساس خدای جدیدی به نام آنتروس، خدای عشق متقابل، متولد می‌شود. بدین ترتیب نفرین آفرودیت برای همیشه شکسته می‌شود. در برخی روایات آنتروس فرزند مارس و آفرودیت و برادر اروس است. پوسایدن که رومیان او را نپتون می‌نامند، مردی قدرتمند با ریش شبیه زئوس و نیزه‌ای 3 سر در دست. اگرچه او قلمروش دریا شناخته می‌شود، اما معنای نامش همسر دا است، یعنی همسر زمین. نمادهای پوسایدن عبارتند از نیزه 3 شاخ تریدنت، نماد قدرت بی‌پایان پوسایدن بر دریاها و زمین لرزه ها، سلطه‌گری و توانایی دستکاری طبیعت. اسب‌های دریایی هیپوکامپ ها، نماد قدرت، سرعت و هماهنگی با دنیای دریا و تأکید بر توانایی ترکیب قدرت و آرامش. عرابه که توسط اسب‌های دریایی هیپوکامپ ها کشیده می شود، نماد حرکت بر امواج دریا، تسلط بر دنیای بی‌ثبات و پیشروی به سوی اهداف.
دلفین نماد راهنمایی و حفاظت در دریاها، ارتباط با موجودات دریایی و کمک به انسانها. کاربرد واژه پوسایدن در اپونیم‌ها و اصطلاحات علمی. جغرافیا. اقیانوس پوسایدن. اقیانوس پوسایدن یک اقیانوس قدیمی بود که حدود 1.6 تا 1 میلیارد سال پیش بر روی کره زمین وجود داشت. وجود این اقیانوس را به دوره‌ای به نام دوره میانزیستی نسبت دادند. شکل‌گیری این اقیانوس زمان شروع شد که یک نقطه داغ ناحیه‌ای با گرمای بسیار زیاد در زیر پوسته زمین با بخشی از پوسته زمین برخورد کرد که قبلا تحت کشش قرار داشت. این کشش باعث ایجاد شکاف‌هایی در پوسته زمین شد و فعالیت‌های آتشفشانی شروع شدند. این فعالیت‌ها منجر به تشکیل یک منطقه بزرگ آتشفشانی به نام هات اسپات مکنزی شد. این نقطه باعث ایجاد 3 شکاف در پوسته زمین شد. 2 تا از این شکاف‌ها ادامه پیدا کردند و اقیانوس پوسایدن را به وجود آوردند. اما شکاف سوم به طور کامل باز نشد و یک ساختار زمینشناسی به نام اولاکوژن ایجاد کرد، یعنی ناحیه‌ای از پوسته زمین که تحت کشش قرار می‌گیرد اما شکاف آن به اندازه کافی عمیق نمی‌شود تا به یک دره یا اقیانوس جدید تبدیل شود. گیاهشناسی. پوسایدونیای استرالیایی. پوسایدونیای استرالیایی یک نوع علف دریایی است که در واقع یکی از بزرگترین موجودات زنده روی کره زمین می باشد. این گیاه در دریای کوسه استرالیا قرار دارد و در واقع یک کلون واحد است که از طریق تکثیر خودکار و ایجاد شاخه‌های جدید از ریشه‌های خود بیش از 4500 سال عمر کرده. پژوهشگران با تجزیه و تحلیل DNA گیاهان در مناطق مختلف دریای کوسه متوجه شدند که بسیاری از این گیاهان ظاهراً متفاوت ولی از نظر ژنتیکی یکسان هستند و این نشان می‌دهد این گیاه در ابتدا به هم متصل بوده و اکنون ریشه‌های آن از هم جدا شدند. این گیاه به جای تولید مثل جنسی از طریق کلونسازی رشد می‌کند و به سرعت گسترش می‌یابد. کلونسازی فرآیندی است که در آن گیاهی یا موجودی جدید به طور ژنتیکی مشابه والد خود ایجاد می شود بدون نیاز به تولید مثل جنسی. در گیاهان این فرآیند از طریق تولید شاخه‌ها یا ریشه‌های جدید از گیاه اصلی انجام می شود. امروزه این گیاه مساحتی معادل 77 مایل مربع را پوشش می دهد و نقش حیاتی در حفظ اکوسیستم‌های دریایی دارد، از جمله تصفیه آب و ذخیره کربن که آن را به یک جزء مهم برای حفظ محیط زیست تبدیل می کند. باستانشناسی. معبد پوسایدن. معبد پوسایدن یک معبد باستانی در یونان است. این معبد در دماغه سونیون در ارتفاع 60 متری از سطح دریا قرار دارد و حدود 440 سال پیش از میلاد در عصر طلایی آتن ساخته شده است. معبد اصلی پیش از آن احتمالاً در سال 480 پیش از میلاد توسط ارتش ایران در زمان حمله خشایارشا ویران شد. ولی در نبرد سالمیس خشایارشا از آتنی‌ها شکست خورد و آتنی‌ها غنایم جنگی از جمله 3 کشتی جنگی را به معبد پوسایدن اهدا کردند. معبد پوسایدن با طراحی 6 ضلعی و ستون‌های دوریک ساخته شده است. در ابتدا 38 ستون داشت، اما امروز تنها 16 ستون باقی مانده که 4 تای آنها در قرن 20 بازسازی شده است. امروزه این معبد یکی از جاذبه‌های گردشگری یونان به حساب می‌آید. نجوم. سیارک پوسایدن 4341. سیارک پوسایدن 4341مین سیارک کشف شده است. این سیارک حدود 2.3 کیلومتر قطر دارد و در 29 مه 1987 توسط اخترشناس آمریکایی کارولین شومیکر در رصدخانه پولومار کشف شد. پوسایدن هر 2 سال و 6 ماه 980 روز یک بار به دور خورشید میچرخد. پوسایدن در اساطیر رومی نپتون
نامیده می شود. نپتون 8مین سیاره منظومه شمسی است و دورترین سیاره شناخته می شود و 4مین سیاره بزرگ از لحاظ اندازه محسوب می شود. معمولاً همه انسان‌های روی زمین این سیاره را به رنگ آبی می شناسند و این رنگ به خاطر گاز متان در جو نپتون می باشد. پیش از این انتظار می رفت که نپتون از نظر جوی آرامتر از اورانوس باشد، ولی مأموریت وویجر 2 نشان داد که بادهای نپتون بسیار بسیار شدید هستند. سرعت این بادها به 640 کیلومتر در ساعت می رسد. 165 سال طول می کشد تا نپتون یک دور به دور خورشید بچرخد. روانشناسی کهن الگوی پوسایدون. یکی از کهن الگوهای مطرح شده توسط خانم شینودا بلون کهن الگوی پوسایدون می باشد. پوسایدون در کودکی برونگرا و هیجانی است. او هر چیزی را با داد و فریاد می خواهد و وقتی به آن می رسد از جذابیت آن بی‌میل می شود. در دوران نوجوانی تغییرات هورمونی باعث افزایش هیجانات و احساسات او شود. او به ورزش‌های آبی و هنرهای نمایشی علاقه‌مند است و در جستجوی جذابیت‌های جنسی است. در میانسالی اگر پوسایدون احساسات و طبیعت خود را سرکوب کرده باشد، ممکن است دچار بحران و افسردگی شود. این الگو نشان دهنده شخصیت هیجانی، خشن و عاطفی است. کهن الگوی پوسایدون نماد افرادی است که تحت فرمان عواطف و غرایز خود هستند و احساسات سرکوب شده خود را به شکل انفجاری و ویرانگر ابراز می‌کنند. در ارتباط با فرزندانش یا پدر بسیار نمونه است و به آنها توجه دارد یا اصلاً به فرزندانش توجهی ندارد. پوسایدون قدرت و تسلط بر اقیانوس‌ها. پوسایدون در صنعت و تجارت. برند پوسایدون یکی از مشهورترین تولید کنندگان تجهیزات غواصی و ورزش‌های آبی است. این برند محصولات مختلفی همچون ماسک‌ها و فین‌های غواصی، تنفس‌سازها و لباس‌های غواصی را تولید می‌کند. علاوه بر تجهیزات غواصی، نام پوسایدون در تولید ساعت‌های غواصی نیز به کار می‌رود. این ساعت‌ها ضد آب بوده و برای اندازه‌گیری زمان در عمق‌های مختلف زیر آب طراحی شده است. استفاده از نام پوسایدون در محصولات ورزشی و غواصی حس قدرت و اعتماد به نفس را به کاربران می‌دهد. این نام نشان دهنده این است که این محصولات استحکام و کارایی بالایی دارد. پس با اطمینان خرید کنید. کاربرد افسانه پوسایدون در اتاق درمان. 1. مشاوره پیش از ازدواج. مردان با کهن الگوی پوسایدون ممکن است احساسات و هیجانات خود را سرکوب کرده باشند و این مسئله در مواقعی که ممکن است پاسخ منفی از همسر خودشون دریافت کنند به صورت یک خشم ناگهانی و ویرانگر نمایش داده شود. در مشاوره پیش از ازدواج مهم این است که این مردان این مسئله را آگاه باشند که چگونه احساسات خود را شناسایی و مدیریت کنند تا بتوانند از خشم به سمت مهربانی و درک عاطفی حرکت کنند. زنان با کهن الگوی پرسفونه می توانند به عنوان همسرانی حمایتگر عمل کنند، زیرا پرسفونه ویژگی‌های سلطه‌پذیری را دارد که می تواند به تعادل در رابطه با مردان پوسایدونی کمک کند. در مشاوره پیش از ازدواج وقتی طرفین از احساسات و رفتارهای همدیگر شناخت داشته باشند، مسلماً در انتخابشون میتونن بهتر عمل کنن و میدونن در فرایند زندگی با چه محدودیت‌هایی مواجه هستن. این مسئله کمک میکنه که آسیب‌ها به حداقل برسه. 2. هیپوکامپوس. هیپوکامپوس ساختاری در مغز است، ولی این نام از کجا گرفته شده؟ هیپوکامپ مرکب پوسایدون معمولاً نیمه‌تنه شبیه به اسب و یالی بلند و دمی مانند ماهی دارد. گاهن با فلس‌های درخشان و رنگارنگ تصویر کشیده می شود. هیپوکامپوس بخشی از مغز است که مسئول حافظه و یادگیری است. به دلیل شکل خمیده‌اش و شباهت به هیپوکامپ‌ها، آن موجودات افسانه‌ای چنین خوانده می شود.
هیپوکامپ بخشی از دستگاه لیمبیک مغز است که مسئول ایجاد و حفظ حافظه کوتاه مدت و بلند مدت، همچنین حافظه فضایی است که به مسیریابی کمک می‌کند. این ساختار عصبی در کف بطن‌های طرفی مغز قرار دارد. هیپوکامپ از 2 شاخ منحنی تشکیل شده است که با آمیگدال ختم می‌شود. آسیب به هیپوکامپ یا هیپوکامپوس یا برداشتن آن در جراحی می‌تواند منجر به آسیب‌های بسیار جدی در حافظه فرد شود. در بیماری آلزایمر اولین بخشی که آسیب جدی می‌بیند همین ناحیه است. 3. عشق متقابل یا عشق تلافی جویانه. در زبان یونانی آنتروس از 2 واژه تشکیل شده است: آنتی و اروس. آنتی به معنای متقابل و اروس به معنای عشق. آنتروس به معنای عشق متقابل یا عشق تلافی جویانه محسوب می شود. اروس خدای عشق و میل است که با تیر کمان خود فردی را عاشق می کند و اینکه این عشق الزاماً 2 طرفه نیست و نمادهای عشق شهوانی و عاطفی است. او فرزند آفرودیت و مارس است. ولی آنتروس به عنوان خدای عشق 2 طرفه یا عشق متقابل شناخته می شود. او نماد رابطه‌ای است که در آن هر 2 طرف احساسات خود را به یکدیگر می‌گویند و بر اساس احترام و محبت متقابل استوار است. عشق آنتروس نماد عدالت در روابط است. در واقع او یادآور این است که عشق حقیقی زمانی وجود دارد که هر 2 طرف نسبت به هم تعهد داشته باشند و احترام متقابل را حفظ کنند. آنتروس به عنوان عشق تلافی جویانه هم مطرح می شود، چرا که اگر یک نفر از 2 طرفین به این عشق پاک احترام نگذارد و اون را از بین ببرد، آنتروس تلافی می کند و انتقام می گیرد. 4. تغییرات خلق و خو مقابله با خشم. پوسایدن در اساطیر با خلق و خوی متغیر شناخته می شود. او از طرفی می تواند آرام و پذیرنده باشد و از طرف دیگر خشمگین و لرزاننده. او می تواند طوفان‌ها ایجاد کند و می تواند با آرامش افراد را در آغوش بگیرد. تغییرات خلق و خو و خشم شدید می تواند نشانه از مشکلات روانی چون افسردگی، اختلالات 2 قطبی یا اختلال انفجاری متنوع باشد. این اختلالات باعث می شود فرد به طور ناگهانی عصبانی شود یا خلق و خویش به سرعت تغییر کند. خشم کنترل نشده می تواند به روابط فرد آسیب بزند و زندگی روزمره را مختل کند. برای مقابله با خشم، روش‌های مانند درمان شناختی رفتاری و یادگیری مهارت‌های مدیریت خشم مفید می باشد. این روش‌ها به فرد کمک می کند تا محرک‌های خشم را شناسایی کند و بهترین پاسخ را به اون بدهد. مراجعه به درمانگران می تواند در این امر به این افراد کمک موثری باشد. 5. اسطوره‌های آمریکایی. آمریکا برخلاف تمدن‌های روم، یونان، ایران، مصر و غیره اسطوره‌هایی برای خود ندارد. لذا برای اینکه بتواند اساطیر رو برای فرهنگ خود معرفی کند، دست به خلق قهرمانان و سوپرهیروهایی زده و اونها رو به عنوان اساطیر معرفی می‌کند. این شخصیت‌ها که توسط شرکت‌های مانند دیسی و مارول خلق شدند، به نمادهای فرهنگی قدرتمندی تبدیل شدند که ارزش‌ها، آرمان‌ها و طرزهای جامعه معاصر را بازتاب می‌دهند. برای مثال، شخصیت‌های مانند آکوامان، شبیه به پوسایدن، خدای دریاها در اساطیر یونان، و تور که مستقیما از اساطیر نورس الهام گرفته شده است، شبیه به زئوس است، و دارک ساید که یادآور هادس، خدای زیرزمین است، همگی نشان دهنده بازآفرینی مفاهیم اساطیری در قالب‌های مدرنی باشد. این شخصیت‌ها نه تنها قدرت‌های خارق‌العاده‌ای دارند، بلکه با مسائل پیچیده انسانی و اخلاقی نیز درگیر می‌شوند.
دیسی کومیکس بیشتر بر جنبه‌های اساطیری و قدرت‌های الهی تمرکز دارد و شخصیت‌هایی مانند سوپرمن و واندر وومن را خلق کرده که نماد امید و عدالت است. از سوی دیگه مارول کومیکس بیشتر بر روابط انسانی، ضعف‌ها و دغدغه‌های شخصی قهرمانان تأکید می‌کند. شخصیت‌هایی مانند اسپایدرمن یا آیرون من با وجود قدرت‌های فوق‌العاده با مشکلاتی مانند تنهایی، ترس و مسئولیت پذیری دست و پنجه نرم می‌کنند. این اسطوره‌های مدرن از طریق کتاب‌های کمیک، فیلم‌ها و سریال‌ها به بخش جدای ناپذیری از فرهنگ پاپ و صنعت سرگرمی تبدیل شدند. بسیار عالی. تا افسانه‌ای دیگر، تا درودی دیگر، بدرود.